دعا حالت خوبه؟ خوبم عزیزم، نگران نباش. چی کار میکنی؟ میخوام بلند شم. خیر عزیزم، از جات پا نمیشی، استراحت میکنی. عزیزم من که نمیتونم 24 ساعت اینجا بخوابم. بله این هفته نمیرم دانشگاه، گواهی دارم، اما هفته بعد حتما باید برم. دعا من نمیخوام تو حاملگی بری دانشگاه. یعنی چی؟ عزیزم دانشگاه خیلی دوره، کل روز تو راه میگذره، بین کلاسا مجبوری راه بری، پله بالا پایین بری، خسته میشی. خب دکتر چی گفت؟ دوبله شده در استودیو جن. باید از دوندگیمون یه مقدار کم کنیم. باشه. اما آخر چطوری؟ 1 سال فاصله میدی. خب بعد از تولد بچه‌مون قشنگ میری دانشگاه. یعنی درسمو که ول نکردم، فقط یه کمی فاصله میدم اگه نه؟ همینطوره. آره. آخه عزیزم جواب مامانمو چی بدم؟ تو همچین شرایطی مادرت هم به فکر سلامتیت میشه. مسلما نمیتونه دستتو بگیره به زور ببرت دانشگاه. تازه تو دیگه متأهلی، یه زن حامله هم هستی. اولویت تو دیگه اینجاست، خونت. باشه حق با توه. دعا مادرت شاید عصبانی بشه، اما کاری نمیشه کرد. من برم، بابا منتظره. باشه منم همراهت میام. کجا میای تو؟ یکم استراحت کن. فاتح من مریض نیستم عزیزم، لطفاً. در ضمن من خیلی هم خوبم. قرارش چیکار کنم؟ بالا پایین بپرم؟ خیلی خوب باشه، بیا، معلومه بند نمیشی. باشه. مامان پس این عروس کجاست؟ سرکار خانم خوابن، نگفتم چیزش نیست. نگاه کن تو رو خدا، این حرفا چیه؟ همین دیشب بیمارستان بودم. بودم اومد. نیلای جون، تو با این دعا چه مشکلی داری عزیزم؟ دست درد نکنه مامان جان. نوکه میاد به بازار کهنه میشه دلازار. چطوریم بابا جون؟ ممنون دخترم، تو چطوری؟ برادرت بیاد میریم. باشه بابا. عبدالله خانم جان مادرت خوراکی نتپون تو حلقم، معدم از دست درد نکنه. من کی خوراکی چپوندم تو دهنتون؟ هیچ وقت. کی قراره قربونی بشن ها؟ خدا بخواد امروز انجام میشه. خیلی خوبه، اما یادشون نره رو گوسفندا اسم عروسمو بنویسن. یادت نره ویدیوشو برامون بفرستی. منم امروز از عروس وکالت میگیرم. خب خانم مگه عید قربانه؟ چه وکالتی؟ من مثل همیشه برای شکر یا قربونی میدم پخش. باشه، بازم برای احترام باید بپرسم. اینجوری خبردارم میشه. باشه، من همه چی رو حل میکنم، بعدش به عروس خبر بده. صبح بخیر. صبح بخیر دختر. صبح بخیر. دعا جون چرا پا شدی آخه؟ نگران نباش مامان پنبه جون، من حالم خوبه. اگه خوب نبودم که بلند نمی‌شدم. مراقب خودت خیلی باش. خب هوای خودتو داشته باش. دعا ما رو حسابی ترسوندی. الان حالت خوبه؟ خوبم نورسما، ممنونم. آبجی بگو. یعنی بهتر منو آبجی نورسما صدا بزنی.
ببخشید. خب دیگه ما بریم. بفرمایید. به سلامت آقا. پسر خاله گلم چی کارا میکنی؟ اول صبح چه شنگول؟ آقا یه سوال. من یه دوست خیلی صمیمی دارم، همسایمه. زن خیلی خوبیه، جدا شده، 2 دخترم داره. یعنی خیلی خانومه با فرهنگی، خیلی هم خوشگله. خب من میگم تو آشنا زیاد داری، 10,000 تا موکل داری. خب مثلا مثل خودت، خوشتی، قابل اعتماد، که سرش به تنش بیارزه سراغ داری؟ اگه هست میخوام با هم آشنا بشن. نظرت چیه؟ فاطمه منو هیچه. در واقع یکی هست. جدی میگی؟ آره اما باید بپرسم. نه هیچی نپرس، منم هیچی نمیگم. فکر کنن اتفاقی پیش اومده، دل دوستمو نشکنه ها. نه خیلی خوب و محترمه. باشه پس برنامه‌شو بچینیم. ایول عجب جایی میشینن. خیلی خوشت اومد دخترم؟ نه مامان تعجب کردم. ببین کیا رو نمیخواد. چی من؟ عصبیش نکن، هنوز داخلم نرفتی. اولا اونا باید قدر ما رو بدونن. چی من؟ تو این دور زمونه همه دنبال چتر انداختن توی خانواده ثروتمندن. ما داریم نشون میدیم که ارزشمون خیلی واقعی تره، اما نمیدونم اونا درک اینا دارن یا نه. از بحث کردن راجع به ارزش عقیده خسته شدم، بس کنین دیگه. مهم خوشبختی دعاست، فقط همین. خیلی خوب باشه مامان، خیلی خوب. شبتون خوش. اگه موافق باشین میخوایم تو این هفته عروسی رو برگزار کنیم. هر طور که دعا و فاتح خودشون میخوان. بله خوبه، ما موافقیم. توی 1 هفته چطوری آماده بشیم؟ حالا اگه 1 ماه بود باز یه چیزی. من فکرشو کردم. به نظرم اگه همه چیزو به خاله بسپاریم سریعتر همه چیز حاضر میشه. با شعله صحبت کردی؟ حرف زدم. دعا جون ما هنوز با خالت آشنا نشدیم نه؟ نه آشنا نشدیم. یا دخترم اون روز توه، طبق خواست تو میشه. ممنونم بابا جون. خواهش میکنم. خالت تو کار تدارکات جشنه نه؟ عروسی، مراسم بیبی شاور، هر کاری میکنه. شرکتش هم خیلی بزرگه، کارای قشنگی انجام میدن. خیلی هم خوبه. خدا به کارش برکت بده دخترم. آمین. ممنونم. آمین. غذا و مشروبات هم هتل فراهم میکنه؟